از روز اولی که من مجید جان شناختم یه هدف داشتم، اونم خب رشته من اقتصاد دیگه، هم صنعت هم اقتصاد. به یه جایی میرسه که اقتصاد و صنعت هم با هم دیگه خب هم بستن، بالاخره سیمبیوتیکه. بله، وقتی به صنعت میرسین دیگه بالاخره باید یه جایی میرسه که، و این تو ذهن من همیشه بوده. حالا خدا خواسته که ما یه وقت آزادی داشته باشیم یکم روی اینا بیشتر فکر بکنیم، و چند ساله که من با مجید روی یک دیدگاه که خدایا این ما کی میتونیم برسیم به اقتصادی که سرانه مثل اسپانیا باشه، سرانه جایگاهمونه. از تاریخش هم نگاه بکنین، چین مثلا 1000 ساله که الان داشتیم صحبتشو میکردیم، چندین هزار ساله که 30% ترید دنیا بوده، الان حدود 25. حالا یه 5 تا دیگه داره که بره که به میانگین تاریخیش برسه. جالبه. حالا اگه برسه، مملکت ما مثل مملکت چین نیست، ما میانقدیم. نمیتونیم سیاست‌های چین رو کپی پیست بکنیم بیاریم رو اقتصاد خودمون و بگیم که اینا شدنیه، چه برجام باشه چه برجام نباشد. یعنی این که ایران خودرویی که از اون اول باید قالب بزنه تا اون ته، و میدونیم ما صنعتگران که مینیمم تیراژی که شما میتونی سوددهی داشته باشی برای هر مدل توی یه دونه صنعت خودرو 500,000 قطعه است. بازار ایران سالانه چند تا خودرو داد و ستد میشه؟ 1 میلیون، نه 900 تا. شما چجوری میخواین ایران خودرو رو بدون صادرات به اون اشل برسونین که بعد بیاد با یه هیولایی مثل تویوتا یا فولکس که 5 میلیون از یک مدل میزنن رقابت بکنه؟ این کپی پیست چینه، به ما نمیخوره. ولی امروز اگرم رفتین چین خواهین دید که 30 تا برند هستن، یک بازار دارن، صادرات لازم ندارن، 30 تاشون 1,300,000 نفر. شما 30 تا برند امروز خواهید دید، 5 سال دیگه میشن 10 تا، 15 سال دیگه میشن 5 تا. ولی یا علی اونی که از اونجا در بیاد. خیلی فیته، خیلی خیلی فیتن و یک دورم صادر نکرده. ما یه همچین هیکلی رو نداریم. بازار داخلی ما 1 میلیونه. ما باید سیاست‌های مثل مال آن کره رو داشته باشیم، مال آن لهستان، مال آن هستن مثل ما باید با اون تیپ سیاست‌ها که حمایت صادرات به ویژه میذاریم، اونان که ما رو کمک میکنن، نه اون کپی پیست حکمرانی مال چین. فقط چین این کارو میتونه بکنه. حالا من باور دارم و اگه جلو شما نشسته که دید، اگه جلوش رو دوستان واسطادن، چون که 5 تا باور دارم، چه برجام بشود چه نشود، گیرم که بشود. حالا برجام هر چی که اسمش هست، ساختارش رو میدونیم ساختارش چیه. حالا یکم این طرف اون طرفش رو PR بکنن و برندینگ بکنن و هر چی، ولی اصلش رو میدونیم چیه. فرض کنیم این بشود و حوزه پلیتیک رانت مملکت به سمتمون باز بشه، اقتصادمون به دنیا پیوند بخوره. اگر مواظب نباشیم، منطقه یک تهران 5 سال دیگه GDP سرانش میشه مثل عمان و نروژ و سوئیس. مابقی مملکت
GDP سرانه‌شون همینجایی که هست میمونه. یعنی رشد اقتصادی اکسلریت میکنه، بعد اون دلتا بالا میره، یه تعدادی هم خواهند گفت سهم من کو. این ترسی است که همه باید داشته باشیم. حالا چی باید بره از اقتصادمون که اون اقتصاد ارزش افزوده ایجاد میکنه؟ درست؟ سیاست درست این دو تا میشه 5 تا، اون یک رو ور میداره توزیعش میکنه. هرچی دامنه توزیعش بهتر، بازتر، بهتر. اگه برای فرداش داره میذاره بهتر، نه برای مصرف امروزش بهتر. اینا داستان پالیتیکال اکانومیه و سیاستگذاری یا سیاست‌های اقتصادی. ما 4 تا عامل و 5 تا سیاست یا 5 تا حوزه سیاست داریم که باید رفرم بشن، باید شیفت بکنن. اگه اینا شیفت نکنن اون منطقه یک و بقیه اتفاق خواهد افتاد. اولیش رفرم سوبسید. میانگین OECD فکر کنین سوبسیدش در اقتصاد جی دی پیش چند درصده؟ اگه کسی تونست بگه 3.5%. مال ایران چقدره؟ کامان 30%. 10 برابر اون چیزی که میانگین یک اقتصاد عادی OECD. خب نمیگیم اینو، خب این به مرور زمان باید یه برنامه‌ای باشه که در 15 سال صحبتاش هم زیاد شده. فقط ولی من یک دونه و این جایی است که اصلا نمیخوام وقت دوستانو بگیرم، تمام سیاستاش هست، زمانبندیاش هم هست، ولی فقط بهتون یه چهره بدم که چطور این سوبسید با سیاست غلط، فساد و بدون فساد اختلاف جامعه رو همچین اتوماتیک وار هی این دلتا رو میبره بالا. پتروشیمیای ما رو نگاه کنی یا اونایی که روغن میفروشن، اینا شما الان برین میانگین سود 10 تا پتروشیمیای این مملکت 15%، میانگین تو ببخشید تدپیکس ما چیزه، بله ایندکس ما میانگینش 15%. شما مملکتی ندارین که 15% باشه. S&P 500 5%. اون 10% دلتا از کجا میاد؟ اون 3 برابر. اون 3 برابر جایی میاد سوبسید. انرژی که پتروشیمی پولشو نداده، این کجا میره؟ میره سود 50% توی ترازنامه‌اش میشه، ببخشید سود و زیانش میشه. توی اون سود و زیان این کجا میاد پخش بشه؟ خیلی شفاف توی بورس. برین کدالش هم الان ببینین. اون سهامدارا کیان؟ بنده. هیچ کاری هم نکرد. از پول این سوبسید رفته تو جیب بنده، اکثرمون هم توی منطقه یک نشستیم. هیچ فسادی هم توش نیست. سیاست از ریشه عامه و اشتباه و خیلی راحت اینو میتونیم به 3% برسونیم، ولی با حمایت. دومین چیز، اینو بذاریم سوبسید رو بذاریم کنار. سیاست‌های مالیمون، فیسکال پالیسی، میره از ثروت به مصرف جاری، ثروت به مصرف جاری، ثروت به سوبسید، به نون، به انرژی 10 سنت لیتری. اینا تمام مصرف جاری داره. همه جای دنیا اکثراً باید بره به حمایت صنایع، یا اولاً قشری که لازم داره ولی اون 3 که پایینه، بالاتر از اون گیلیم خودشونو میتونن احتمالاً بکشونن. حالا اونم KIP داره که KPI داره که به چه صورت، ولی اونا رو بذاریم کنار، بریم رو صنعتیش. صنعتیش به جای اینکه الان بعضی از شرکت‌ها 28 تومانی بگیرن، بعضیامون نمیدونم صادر، خودمون هم اصلا گیج شدیم کی به کی چی داره میگیره. حالا این انشالله که یکسان بشه. خب ولی روزی که یکسان شد، اون هدف از بین، اون حمایت، الان داشتم با یکی از دوستان عزیز میگفتم، اون حمایت نباید از بین بره. کره هم حمایتش از بین نمیبره، باید هدفمند بشه. میره پشت شرکت‌های گنده‌ای که میتونن صادر کنن، میگه آقا
تو سوبسیدت به خاطر حالا ارز نیماییت یا ارز چیز چی بود؟ میگه 20%. میگه باشه من این 20% رو VAT تو ازت کم میکنم، نمیدونم مالیات، گمرک، این حمایت رو میدیم که به اشل مینیمم صادراتت برسی. این خودش خیلی از سوبسید عام ارزون تره، ما رو میتونه برسونه به 10% سوبسید، ولی خیلی چیز هم توش صادرات باشه، هم توش کارزا باشه، کارآفرینی توش باشه و همین هم که بعد جی دی پی که میچرخونه ماندگار باشه. و از بودجه دولت، از این سنگینی بودجه دولت هم در میان که به امروز شده چاپ پول. سومیش برمیگرده که این دوتا با هم دیگه رابطه، خب سیاست پولیمونه. سیاست پولیمون ما الان واقعا آدم ناراحت میشه برای این بانک مرکزیمون، این همه تکلیف روشه. اولا که شده ابزار پخش عام اشتباه سیاست‌های مالیمون، چند نرخی. دومش نظارت، یک بانک سیستم بانکی داریم که پدرش در اومده، نظارتش هم روی اینه. بعد میگن نفوذ نهاد شده، تمام نفوذاش هم که از همون زیر میاد دوباره تو وسط خودش میشینه. بعد بهش میگیم بعدم که دولت هم که میاد حسابا رو میگه آقا اینو پولش کن، اینم که چاپ پول میکنه. اصلا ما اصلا سیاست مانیتری پالیسی تو این اقتصادمون نداریم. توی سوئیس، توی انگلیس آقا 2 تا هدف: مدیریت تورم، ابزار بهره، مدیریت ارز. فنشت همین. اونجاست که سوئیسه و ژاپنی و انگلیس و چیز بهتر، کانادا بهتریناشو دارن. بعد مثل سوئیس، مثل انگلیس، ما سیستم مالیمون باید بره زیر نظارت یه رگولاتور. مال سوئیس اسمش فینماس، مال یوکی هم اسما رو دارن. اون نهاده که با اراده باید بیاد، اون نهاده که باید بیاد به بانک‌ها بگه که آقا کپیتال ادکوسی ریشیوتون چیه، سرمایه لایه اولتون، سرمایه لایه دومتون، تمام نظارت رو روی بانک‌ها اون باید داشته باشه، نه بانک مرکزی. اون تکلیف خیلی زیاده. آخریش میشه، دومی به آخریش من جمع‌بندی کنم صحبتامو، خصوصی سازیه. 3 سبد داریم. FDI اون سرمایه گذاری خارجی اگه بیاد این گولایی که اصلا کی هستن نمیدونم این بازار سیاه، این بازار سمی، اون چیزی که اصلا نمیدونیم تهش چیه، بودجه داشته نداشته، ترازنامه‌اش چیه، نفوذش چیه، یه حالا صحبت زیاده، ولی اینا باید ساده سازی بشه، شفاف سازی باشه. ما الان 3 بسته شرکت داریم که توی خصوصی سازی رفتن، وضعشون هم خوبه، تو بورس هم میبینیم هستن، سودآور هم هستن، پتروشیمیاش هستن، همراه اول هست، اوکی اینا رو دست نمیزن. یه سریش هستن ایران خودرو، نمیدونم سایپا، اینا در همین طور دارن با سیاست‌های اشتباه و با موضع‌های دستوری اینا دارن وام میگیرن، پول بانک‌ها هم نمیتونن بدن، ولی آره میرسونه. همچین حکم با اون سیستم چینی حکم چیزی که آقا ما این باید تولیدمون باشه، با ضرر داره ایجاد میکنه و پول بانک هم نمیده. شما میدونین 10 تا اولین 10 تا بزرگترین خصوصی‌ها یا خصوصیایی که خصوصی شدن ولی بدهیشون به سیستم بانکی 10 تا اولیه چیه؟ در 5 سال اخیر 50 میلیارد دلار. اینو الحمدلله که ما 20 تریلیون دلار زیر این زمینمون داریم، آقا 1 تریلیونش رو بدیم برای تمام اشتباهات، نگیم کی ما این کارو کرد و چی بود، هیچ وقت اونا بیان پی اچ دی هاشون رو تاریخ بنده بنویسن، ولی میخوایم که برسیم به اون جی دی پی پر کپیتای اسپانیا. آقا 1 میلیون دلارشو بذار سیاه، اینجا رو میز و تمیز کن، شفافش کن، بقیه برن جلو، سلیمانیای کاله برن جلو. بله اونا هم سربازن، اونا رو از اردوگاه بیاریم بیرون.
یاد دیگرانشون خیلی روحشون شد. ولی بله، سلیمانی کاله هم هست. شفاف سازی، خصوصی سازی، اونایی که خصوصی نیستن. پس اونایی که هستن و مسئله دارن باید گاورننس تازه از 4 تا دانشگاه شریفی بندازین و اون وسط اینا رو KPIشون در میارن و سوده میکنن یا میبندنش. اونایی هم که باید بسته بشن توی الان اقتصاد پنهان ما هستن باید در بیان، بعضیاشون بسته بشن، بعضیاشون هم برن شسته رفته برن توی بورس. اونجا کی میاد؟ سرمایه گذاری خارجی میاد و اونجاست که سرمایه گذاری خارجی فردا فرار نخواهد کرد. این خیلی مهمه. اونی که نظارت بانکو داره و اونی که اینا رو تمیز سازی میکنه اونایی هن که اون و این کمیسیونایی هن که فردا سرمایه گذاری ماندنی خارجی رو به این مملکت میارن. آخریش هم ساده سازی بوروکراسیمونه که دیگه صحبتش لازم نیست زیاد بکنیم دیگه. اینا پروگراماش هست دیگه. یکم ایلان ماسکیش دیگه نریم تو صحبت. اگه این کار رو بکنیم، به خود این ترامپ اومد هی زدن آخر سر 2 تریلیون دلار از جیب این بنده خدا ورداشت برد. ما اینطوری نیستیم. ما مثل عربستان و نمیدونم قطر و نمیدونم امارات نیستیم. ما زمینه داریم. ما مثل ترکیه ایم و اون سرمایه گذاری که این دوستان بتونن در این سرزمین بکنن. ولی ما ترکیه میدونیم، ما وقت چیم که ترکیه نیست، ما یه سعودیم که دامنه اقتصادی ترکیه رو داره و بهتون قول میدم که اگر این 5 اصلاح بشود، این سعودی ترکی که ما باشیم از نظر اقتصادی 10 سال دیگه اصلا کسی تو منطقه نیست که اصلا به گرد ما برسه. انشالله تا اون روز.